وقتی با بالای ویژوال بیسیک پخش میکنیم چون اکران با کوینه در آید و حرف را ازولش میکنیم. بعد از این چون این اصول پایده میشد ما یعنی کامپیوتر که ما 64 است ما زاپسکار را انتخاب میکنیم دیوماش رو و دیوم خب داریم در اینجا تگمه روزیگی را پخش میکنیم لیتسینزی هم همین کد را با چون فراموش نکنین یعنی میگه که کد کلیچه های وارد کنیم کد کلیچه های در همه ویژوال بیسیک های یک است این یک محشر هم میجا کن و همون مگذره میرمون. خب در اینش خودتون چیزی که مخفی است میتونین نویسونیم بعدم داریم با یه بار دیگه آگاهی میکنه بعد ما را سر میکنیم با چنین طرز کسی که ویندوز 64 را زیاده دارد بچه کمتر هم اینجا میچسبد این چسبیدگیش به هر حال توقعات میکنیم از چنین اکران یکماش رو انتخاب میکنیم بعد از این کمتر انتظار میشویم شکلی که بچه هم ببینید در اینجا همین اپدیت میرود چگه از نوسازی سیستم هم میگن همین بران اگر برنامه ما 32 از زیاده باشد بعد این پریزاگرس که میپرسد اگر که سیستم عملیاتی ما 64 از زیاده باشد همین میچسبد میسته دیگر یکگون جو نمیرود نه پیش نه قفون برای همین ما این رو مجبوران چکار میکنیم مان میکنیم و برنامه رو با دست مان میکنیم وقتی که ما برنامه رو با دست که مان کردیم از ما چنین طلب میکند ما تگمه یکی رو پخش میکنیم و بعدا کامپیوترمون رو پریزاگرس که میدیم شرکت از اینجا با شما نشون میدیم این رو ما یکم در نوتبوک استانوفکا کردم و با تلفن زاپس کردم خواهی شد هم بفهمیدم که پریزاگرس کرده زاپس اکران کار نمیکند برای همین وقتی که ما این رو کار کردیم برنامه استانوفکا میشد ما فقط این منوی پست گره میکوبیم میومیم و همین برنامه ما با آخر میرسیم ترس ما با منوی پست میداریم از اینجا باشد برنامه مایکروسافت ویژوال بیسیک 6 رو انتخاب میکنیم چکار که در اینجا میبینید و با قسمت پایانی اون پخش میکنیم برنامه این بود طرزی استانوفکا کردنی ویژوال بیسیک در کامپیوتر سربلند خانواده